ماشین من اصلا جون نداره راه بره، هرچی گازش میدیم گاز میخوره ولی شتاب نمیگیره. مشکلش کجاست؟ شتاب نداشتن یا زور نداشتن ماشین میتونه دلایل زیادی داشته باشه که توی این ویدیو یک علت اصلیشو با هم بررسی میکنیم. توی این ویدیو علامت‌های مهم ضعیف شدن یا خراب شدن دیسک و صفحه کلاچ رو خدمتتون میگیم. همچنین روش تست دیسک و صفحه رو به صورت عملی روی ماشین خدمتتون عرض میکنیم. پس افتخار بدید در ادامه با ما همراه باشید. خیلی مخلصیم. عرض سلام و عرض ادب، خیلی خوش اومدید به کانال برای خودروآجیان. ماشین شما یک قطعه بسیار مهم داره به اسم صفحه کلاچ یا دیسک و صفحه. دیسک و صفحه در اصل 3 تا وظیفه برای ما انجام میده. وظیفه اول انتقال قدرت از موتور به گیربکس، وظیفه دوم قطع و وصل کردن نیرو هنگام تعویض دنده ها و وظیفه سوم نرم کردن حرکت و جلوگیری از ایجاد ضربه مخصوصا هنگام تعویض دنده هاست. صفحه کلاچ توی ماشین‌های دنده دستی یک قطعه مجزا و جداگانه است که بین فلایویل موتور و گیربکس قرار میگیره، ولی در موتورهای دنده اتومات صفحه کلاچ بخشی از گیربکس اتوماتیک است. مثلا در گیربکس‌های آیل 4 شرکت پژو که توی بسیاری از محصولات داخل کشورمون استفاده میشه، وظیفه صفحه کلاچ رو تورک کانورتر انجام میده یا تورک کانورتور. شاید شما بپرسید عمر مفید صفحه کلاچ چند هزار کیلومتره؟ بعد از چه مدت باید صفحه کلاچ رو عوض کنیم؟ به خاطر اینکه روی صفحه کلاچ از لنت یا آسپست استفاده شده، بعد از چند هزار کیلومتر که شما با ماشینتون کار میکنید این لنت ها سابیده میشن یا ساب میرن. سابیده شدن این لنت ها یا آسپست نصب شده روی صفحه کلاچ باعث میشه که نیروی استحکاکی که بین صفحه و فلایویل باید وجود داشته باشه کاهش پیدا کنه و در نتیجه قدرت به درستی از فلایویل به گیربکس منتقل نشه. در نتیجه زور ماشینتون کم میشه، شتاب و توان ماشین پایین میاد. دوستان، عمر مفید دیسک و صفحه بسته به مدل رانندگی شما و همچنین مارک و برندی که از اون قطعه توی ماشینتون استفاده شده ممکنه متفاوت باشه، ولی به طور میانگین و به طور معمول عمر مفید دیسک و صفحه ماشینتون 80,000 تا 100,000 کیلومتر هست. ممکنه شما دوست عزیز بپرسید علامت‌های خرابی یا ضعیف شدن یا سابیده شدن دیسک و صفحه ماشین چیا هستن؟ دوستان، اولین علامت ساب شدن یا خراب شدن صفحه کلاچ لغزش صفحه هست. به این صورت که شما توی جاده ماشینتون رو گاز میدید و موتور ماشینتون خوب گاز میخوره ولی خودرو راه نمیره. میگید آقا ماشینم گاز میخوره ولی اصلا شتاب نداره، اصلا سرعت نداره. در اصل به خاطر تمام شدن این لنت ها یا آسپست ها صفحه کلاچ ماشینتون میلغزه روی فلایویل و اون عمل انتقال قدرت از موتور به گیربکس درست انجام نمیشه. به این میگن ایراد لغزش صفحه کلاچ. دومین علامت خراب شدن این قطعه لرزش خودرو هنگام شروع حرکت هست. زمانی که شما ماشین رو استارت میزنید و توی دنده 1 میندازید و میخواید حرکت کنید، اگر اتاق ماشین و موتور ماشینتون با شروع حرکت لرزش داشت، احتمالاً صفحه کلاچ ماشینتون تموم شده. دوستان، بالا گرفتن پدال کلاچ هم علامت مهمیه که شما تشخیص بدید صفحه کلاچ ماشینتون ضعیف شده. به این صورت که قبلا پدال کلاچتون پایین گیربکس رو درگیر میکرد و الان این آستانه درگیر گیربکس اومده بالا. بالا اومدن پدال کلاچ هم علامت ضعیف شدن یا خراب شدن دیسک و صفحه است. علامت مهم بعدی وجود بوی سوختگی توی محفظه موتور و اتاق ماشینتون هست. یک بوی شبیه به بوی لنت سوخته. اگر توی موتور ماشینتون بوی لنت سوخته اومد یا توی اتاق ماشینتون احساس کردید بوی سوختگی میاد، احتمالاً صفحه کلاچ ماشینتون تموم شده. علامت چهارم تموم شدن صفحه بعد جا رفتن دنده هاست، مخصوصا توی دنده های 1 و 2. اگر دنده ها سخت و خشن جا میرن، احتمالاً دیسک و صفحه ماشینت تموم شده. علامت پنجم خراب شدن خود دیسک و صفحه یا بولبرین کلاچ ها وجود صداهای قرقر یا تق یا خرخر از ناحیه گیربکس ماشینتون و جلوی موتور هست. اگر موقع پدال گرفتن صدایی شبیه به خرخر شنیدید، احتمالاً بولبرین کلاچ یا خود کلاچتون ایراد به هم زده و باید حتما نسبت به تعمیر اون اقدام کنید قبل از اینکه ایراد و خرابی به جای دیگه سرایت کنه.
میکنه. حالا ممکنه شما دوست عزیز بپرسید آقا بعضی از این علائم رو که گفتید من توی ماشینم دارم، چطور میتونم خودم روی ماشین تست کنم که صف کلاج ماشینم ضعیف شده و نیاز به تعمیر داره یا نه؟ برای اینکه عملا خدمتتون بگیم چطور باید صف کلاج رو تست کنید، بریم روی ماشین. دوستان ساده ترین روش تست صف کلاج به این صورته که شما ماشین رو روشن میکنید و دنده رو در وضعیت 3 یا دنده 4 قرار میدید و پدال کلاج رو رها میکنید. اگر ماشینتون آرام آرام شروع به حرکت کرد، صف کلاج ماشینتون ضعیف شده. ولی اگر نه، ماشین زیر پاتون خاموش شد، دیسک و صفحه سالمه و نیاز به تعویض اون ندارید. این روش خوبی هست، ولی ما توی تعمیرگاه خودمون از روش دوم استفاده میکنیم. ماشین رو استارت میزنیم، ترمز دستی رو میاریم بالا تا آخر میکشیم و دنده رو در حالت 1 قرار میدیم، در حالت دنده 1، و کلاژ رو رها میکنیم. اگر ماشین زیر پامون خاموش شد، معناش اینه که دیسک و صفحه کلاج سالمه. ولی اگر موتور خاموش نشد و زور زد که حرکت کنه، معناش اینه که صفحه کلاج لنت تموم کرده. الان اینو ببینید. حالا میریم روی یه دونه پرایدم که دیسک و صفحه‌اش خرابه، روی اونم آزمایش میکنیم که شما درست متوجه بشید. الان این پدال کلاج رو رها میکنیم، موتور خاموش میشه. زمانی که صف کلاج شما لنت داره و گوش داره و شما کلاج رو رها میکنید، بار زیادی از طرف موتور میاد روی صف کلاج و به گیربکس منتقل میشه و چون که ترمز دستی رو کشیدید و ماشین نمیتونه حرکت کنه، موتور ماشین خاموش میشه. حالا اگر صف کلاجتون نازک شده باشه یا لنت تموم کرده باشه، صفحه روی فلایویل میلغزه و ماشین یا موتور خاموش نمیشه. بریم روی این پراید، اینم ببینید. این ماشین رو ببینید. میبینید ما الان پامون رو برداشتیم، موتور زور میزنه، دیسک و صفحه این ماشین ضعیفه و باید عوض بشه. رفقا توی این ویدیو سعی کردیم نکات مهمی که باید در مورد دیسک و صفحه ماشینتون بدونید رو خدمتتون عرض کنیم. بهتون پیشنهاد میکنم این ویدیو رو ببینید. توی این ویدیو خدمتتون نکاتی رو گفتیم که موقع خرید ماشین توی 3 دقیقه شما خودت بتونی موتور ماشین، گیربکس و جلوبندی و سیستم تعلیق ماشین رو بررسی کنید که موقع خرید ماشین کلاه سرتون نذارن. هدف ما تو این کانال اینه که هزینه‌های تعمیر نگهداری ماشین شما رو پایین بیاریم. پس اگر اتفاقی ما رو می‌بینید، لطفاً دکمه سابسکرایب رو بزنید و اگر ویدیوها و مطالب ما برای شما مفیده، با لایک به ما انرژی و انگیزه میدید. اگر نکته‌ای رو توی این ویدیو از قلم انداختیم، ممنون میشم توی کامنت‌ها بنویسید. اگر سوالی داشتید بنویسید، ببینیم و در حد سواد و علممون در خدمتتونیم و پاسخ میدیم. ان شاءالله هر جای دنیا هستید شاد و پیروز باشید، تو راه نمونید. دمتون گرم.